اجازه بدید بریم توی یاهو، چون چقدر وقت داریم؟ 4-5 دقیقه. بریم فرزین صحبت بکنه 2-3 دقیقه، اگه وقت بودم یارسان. فرزین جان بفهمید، خواهش میکنم. خب درود میفرستم بر ایمان فروتان عزیز و تمام بچه های عزیز، شب همهتون بخیر. من در مورد 3 مطلب میخواستم صحبت کنم. اول از همه در مورد مطلب 22 خرداد، با اینکه گذشت اما من واقعا برام جای تعجب بود که با یک بیانیه دوستان انقدر عقب نشینی کردن. این مطلبی به دوستان عزیز بگم، ما و همه شماها مسئولیت داریم نسبت به تمام نداها و سهرات ها. اینها دکور نیستن برای ما، اینها برای ما یک فقط سمبل مجسمه وار نیستن، اینها نمادی هستن برای آزادی را و نسبت به اینها مسئولیت داریم. حتی اونها رو فراموش کنید، شما نسبت به بچه های دانشجویی که الان در زندان هستن، افراد عادی که در زندان هستن، کارگران، معلمان، نسبت به اونها مسئولیت دارید. چرا وقتی که یک بار بعد از مدت ها قرار شد همه با هم دور هم جمع بشیم تظاهرات انجام بدیم، چرا اینقدر راحت همه چی را بین بردیم؟ که فقط چون یک بیانیه اومد بیرون و موسوی گفت، اکرمی گفت آقا همه چی خرابه، اوضاع خرابه. اون بچه‌هایی که رفتن از کتک خوردن، اونها گناه نداشتن؟ اونها بچه‌های مرزبون نبودن؟ اون دانشجویی که با این بیانیه باز هم رفتن، اونها این افراد نبودن؟ من واقعا بعد از 22 خرداد تازه شک کردم به این جنبش، که این جنبش میخواد به کجا بره، به چی میخواد برسه. این همه بوق و کرنه، آقا موسوی برای ما رهبر نیست، کروبی برای ما رهبر نیست، چی شد؟ تمام اینها پشت همه خالی شد. تو سایت تحول سبز، اگه دوستان دوست داشته باشن لینکش هم خدمت های فروتن میدم توی دویلیست بذاره، یه رای گیری قبل از 22 خرداد شده بود و از مردم خواسته شده بود رای بدن به این مسئله. توی این سایت در مورد تظاهرات در محلی عقب مشخص شده 48% رای داده بودن، 48% مردمی که شرکت کرده بودن به تظاهرات اعتصابات نزدیک 28% رای داده بودند، به تظاهرات پراکنده 19% رای داده بودند و به عدم فعالیت علنی 5% رای داده بودند. اینها چیزهایی هستش که واقعیت جامعه بود، جامعه منتظر این تظاهرات بود. شما در هیچ جای دیگه، من رو راست دارم به دوستان عزیز میگم، حالا بشین در بالاترین، در یوتیوب، در این و در اون و ما کف خیابان ها رو با این قضیه داریم باختیم به رژیم. و متاسفم برای افرادی که هنوز فکر میکنن که حالا با یک روش های مدنی، کدوم روش مدنی دوستان؟ تظاهرات در تمام کشورهای دنیا همیشه انقلاب ها و تغییر تحول ها در خیابان بوده. چه طریقی شما میتونید کار انجام بدید؟ شما یه شبکه اصلا در دستتون باشه صبح تا شب بشین فقط فوش بدین به رژیم، چه چیزی عوض میشه؟ هیچی. من تعجب کردم واقعا از دوستانی که انقدر راحت اومدن و از این قضیه هم دفاع کردن. کروبی و موسوی بشینن 100 تا بیانیه بدن، حداقل باید بدونن من و امثال من رو از دست دادن. من آدم ترسوی بزرگ به این صورت نمیخواستم، هیچ وقت نمیخواستم. حداقل افرادی مثل من با منش فکری من ها اونا رو از دست دادن. اگر تا قبل از اون برای من 70-80% عزیز بودن، الان عزیز بودنشون 50% بیشتر نیست. الان از این بعد اگر بخوان جایی بدم مطمئنن اولین نفری که میرم من نیستم. متاسف شدم واقعا سر این قضیه و واقعا هم میگم فقط من یه دقیقه صحبت کنم. دوستانی که حالا بچه هایی که تیم مدت دستگیر شدن تیم قضیه 22 خرداد، تا قبل از اون هر کس دستگیر میشد از بچه ها، همه میومدن به بهانه میزدن زیرش، هم میگفتن آقا ما مخالف احمدی نژاد هستیم اما خب مثلا با آقای خامنه‌ای مشکل نداریم. یه جوری از زیر خودشون رو در میآوردن از بازداشتی ها. الان چیکار میشه کرد؟ رسیجی ها اومده بودن جلوی دانشگاه مستقیم راحت داشتن به دختران میگفتن، گفتن موسوی کنم که بیانیه داد نیاین، چرش آقای فروتن اینو بگن. رسیجی ها مستقیم میمودن میگفتن، گفتن موسوی کنم که بیانیه داد نیاین، خودتون مثل که تحتون میخواری بتون تجاوز بشه. این بود غیرت تظاهر کننده ما. واقعا متاسف شدم و من
دیگه فکر نکنم به این صورت بخوام در این مسئله جنبش رو همراهی کنم. حتما روش های من با روش هایی که دیگه از این به بعد با بیانی و نوشتار و این چیزا فرق خواهد. مرسی. با تشکر از آیدی فرزین باحال از اتاق یاهو. عزیزان چون وقت برنامه که از شبکه ایتو باید پخش بشه تموم شده، اجازه بدید که من از شما خداحافظی بکنم. اگر آرم پایین برنامه رو بذاریم، ولی فوری بعدش من هنوز 10 دقیقه با شما عزیزان خواهم بود که صدای دوست عزیزی از داخل کشور یارسان و بقیه هم بشنویم و اون رو هم ضبط میکنیم احیانا که بتونیم تو رو یوتیوب حداقل بذاریم. پس اجازه بدید که این برنامه چون بعد 20 دقیقه دیگه از شبکه ماهواره ایتو در آمریکا پخش بشه، من از همه شما خداحافظی بکنم. مطمئن باشید که ما پیروزیم چون حق با ماست و با کسی هم شوخی نداریم، در داخل کشور، خارج از کشور، کسی که بخواد که مخالف آزادی ایران ایرانی باشه. تا چند لحظه دیگر با شما خواهیم بود و با عزیزان تلویزیون ایتو تا فردا. خدا نگهدار. 5 4 3 2